سلام و درود به شما رفقای عزیزم. امیدوارم حالتون عالی باشه. در این ویدیو از یوتیوب بچه‌ها میخوام با هم راجع به استیتمنت صحبت کنیم. خیلی جالبه و خیلی عجیبه برای من که خیلیایی که دارن تو بازار فارکس فعالیت میکنن، خیلیاشون حداقل میتونم بگم 70-80% اصلا نمیدونن استیتمنت چیه و چه موارد مهمی داخل استیتمنت هر شخصی هست که اگه اونها رو بلد باشید خودتون میتونید ایرادای خودتون رو در بیارید خب و ببینید که باید چیکار بکنید. این اولین ویدیویی که من راجع به استیتمنت اجرایی ضبط میکنم و حتما ببینید چون به شدت براتون مهمه. و حالا تو این ویدیو هم دوست دارم تو کانال حالا کارنامه‌های معاملاتی تریدر شو یا باشم. ما برای دوره تریدر شو یه کانال کارنامه معاملاتی داریم که همه پشتیبانامون این تو هستن و استیتمنت های بچه‌ها یا کارنامه های معاملاتی بچه‌ها اینجا فوروارد میکنن و ببینید بچه‌ها چقدر نتیجه است. اینجا کلی اینجا نتیجه است، یعنی کلی استیتمنت اینجا هست از بچهای تریدر شو. هم اسمشون هست، من کلیک هم بکنم چیزشون میاد، پروفایلشون میاد و همینجوری کلی اینا هستن. حالا میخوام یه دونه از اینا یا چند تا از اینا رو نگاه کنیم با هم دیگه بررسی کنیم. من نکاتشو بهتون بگم. اگه جزو بچهای تریدر شو هم هستید به شدت این کاری که داریم میکنیم براتون مفیده. حتما تا آخرین دقیقه این ویدیو رو نگاه کنید و برای دوستاتون هم بفرستید. خب بچه‌ها به صورت کلی مثلا این استیتمنت آقای خانم MMSH خب البته اینجا قطعا فایلش برام فرستادن این بالا میزنه. پراپیه فکر میکنم. خب و ارزم بشه آره دیگه پراپیه. پراپ گرفتم بچه‌ها. خب این استیتمنتشونه بریم با هم نگاهی بندازیم. من قسمت‌های مختلف استیتمنت رو میگم بعد با درسایی که با هم دیدم. خب بچه‌ها ببینید مهمترین موضوع تو استیتمنت به عقیده من یه چیزی از تحت عنوان بالانس دروداون ریلیتیو یا ماکسیموم دروداون. خب یعنی این دوتا تقریبا با هم یکی ان. البته خب این یعنی چی؟ یعنی بیشترین افت سرمایه‌ای که حساب شما داشته چقدر بوده. یه جورایی این چی رو داره من نشون میده؟ داره نشون میده بالاترین قله من تا پایین ترین کف بعد از قله‌ام چقدر فاصله داشته. مثلا اینجا رو نگاه کنید بچه‌ها، این اون گراف رشد حساب دیگه، حساب 5000 تایی رو بردن کردن $5400 حدود مثلا 10% سود. خب 9% سود. خب اینجا رو نگاه کنید. مثلا موقعی میگیم ماکسیمم افت سرمایه منظورمون فاصله این قله تا این کف یا فاصله این قله تا این کف. حالا هر کدومشون بیشتر باشه میشه ماکسیمم افت سرمایه. یعنی بیشترین افت سرمایه‌ای که این حساب داشته چقدر بوده. مثلا اگه از 5000 تا بیاد بشه 4500 تا 10% افت سرمایه داشته. اوکی، که برای کسایی که معمولا من تو تریدر شو باشون کار میکنم باید زیر 10% باشه و حتی برای بچهای تریدر شو پلاس میگم باید زیر 5% باشه. خب و معمولا کسایی که مثلا تو بازار خوب کار میکنن زیر 20% این نسبت، ولی کسایی که حرفه‌این باید زیر 10% باشه. خب این اولین نکته. پس اگه این برای شما بالاتر از 10% حواستون باشه پراپ نمیتونید پاس کنید. پراپ هم که دیگه میدونید چیه دیگه. اگه نمیدونید بهم بگید تو کامنت ها یه ویدیو هم راجع به پراپ پاس کنم ضبط کنم. خب قسمت بعدی شورت ترید نوشته، وون هم نوشته. یعنی چی؟ یعنی از معاملاتی که در جهت سل گرفته چند درصدشون سود شدن. مثلا اگه 69 تا میگه 69 تا معامله کلا سل گرفته، 69 تا معامله فروش باز کرده ایشون که 26 داشت، یعنی 26 درصدش سود شدن. از اون طرف لانگ ترید یعنی چی؟ لانگ ترید وون یعنی از معاملات بایی که گرفته چند درصدش سود شدن که 62% سود شده. یعنی چی؟ یعنی ایشون تو معاملات لانگ یا بای خیلی بهتر از معاملات شورت یا سل عمل میکنه. خب همینجا این نکته، اگه ایشون اینجوریه پس باید سعی کنه از این به بعد بیاد رو معاملات لانگ بیشتر کار کنه، رو معاملات بای بیشتر کار کنه تا بخواد رو معاملات شورت کار کنه. کم کم معاملات شورت رو باید از حسابش ببره بیرون و کم رنگش کنه. اوکی، البته که هر چقدر این استیتمنت برای زمان طولانی مدت تری باشه این چیزهایی که من میگم بیشتر میشه بهشون اعتماد کرد. خب مثلا اگه این نسبت برای مثلا 5 تا معامله باشه خب قطعا ما نمیتونیم اعتماد کنیم. ممکنه بازار در جهت سعودی رفته باشه، هر چه معامله سل باز کردی شما عملا حد زر خورده، ولی موقعی که مثلا الان ایشون 300 تا حدودا معامله کرد، 284 300 تا معامله، موقعی 300 تا معامله میکنید دیگه خب مشخصه برنامه به چه صورتی دیگه. خب
بریم اینجا largest profit trade، یعنی بزرگترین مقدار سودی که توی معامله داشتی چقدر بوده؟ $126 بوده. largest loss trade هم داریم که $78 بوده، یعنی بیشترین زیانشون در یک معامله $78 بوده، بیشترین سودشون هم $126 بوده. average profit rate داریم که بودن $32، یعنی average profit rate بچه یعنی چی؟ یعنی کل معاملات سوددهمون رو با هم جمع کنیم، تقسیم بر تعدادشون بکنیم، چه عددی به ما میده. یعنی به طور میانگین در معاملات سوددهمون چقدر سود کردیم که ایشون 32 و اون طرف average loss rateش هم 21. اوکی، یعنی کل معاملات زیانده رو اگر با هم دیگه زیاناشو جمع کنیم، تقسیم بر تعدادشون بکنیم، چقدر به طور میانگین در هر معامله زیان دادیم رو بهمون میده. حالا بچه‌ها تقسیم average profit rate به average loss rate حداقل عدد یک کنیم باید باشه، حداقل. یعنی الان مثلا اینجا 30 رو نگاه کن، 32 رو تقسیم بر 21 بکنی چقدر میشه؟ حدوداً همون 1.5 میشه دیگه. اوکی، پس اینا متوجه شدیم. چرا باید این بچه تقسیم چه چیزی رو نشون میده؟ average profit rate تقسیم بر average loss rate به طور کلی داره به من نشون میده که آقا یه جورایی آر به آر کلی حسابم چنده، یعنی ریسک ریوارد کلی حسابم چنده. اینو داره من نشون میده. خب یه سری چیزای دیگه هم اینجا هستش، مثلا ماکسیموم ارزم به حضور شما که کانسکتیو وین که 12 تا معامله پشت سر هم بوده، یعنی بیشترین تعداد پشت سر هم سوداتون چقدر بوده؟ ایشون 12 تا معامله بوده که مجموعشون $279 سود بهشون داده. ماکسیموم کانسکتیو لاسز یعنی چی؟ یعنی بیشترین معاملات زیانده پشت سر هم اینجا 14 تا بوده که $273 ضرر دادن. خب که نباید این عدد بالایی. خب حالا و یه چنین کانسپتی رو بس ما در استیتمنت داریم که میتونید ازش استفاده کنید برای اینکه بسنجید خودتون. حالا بریم من یه استیتمنت دیگه روی استیتمنت دیگه چند تا نکته بگم. خب مثلا سونی خوبه. آره بریم مثلا اینو دوباره یکی از بچهای تریدر شوه، فکر می‌کنم 100 حدوداً $200 رو کرده $343. اینجا همه پرونده‌هاشم اصلا کن من بزنم ریز جزئیات حسابش همشو میاره. آره اینجاست. خب بذار بزرگش کنیم کامل دیدش. خب بچه اینجا رو نگاه کنید، ایشون وین ریتش 58% بوده، یعنی ماکسیموم یعنی پروفیت تریدش 58% بوده. پروفیت ریت یعنی چی؟ پروفیت ریت یعنی اینکه چند درصد از معاملاتت با سود بسته شدن. لاس ریت یعنی چی؟ یعنی چند درصد از معاملاتت با زیان بسته شدن. خب مثلا ایشون حسابو حدوداً 2 برابر کرده. خب 1.7 برابر 2 برابر کرده حدوداً. خب $200 رو کرده $350 دیگه. خب حالا اسمشون هم بخونیم، یه تشکری ازشون بکنیم، مهدی میرخانی عزیز. آره خب بریم اینجا نگاه کنید بچه‌ها. حالا میخوام چی بهتون بگم. شما در استیتمنت برای اینکه به سوددهی خیلی خوبی برسید تو استراتژیتون، یا استراتژیتون باید وین ریت بالایی داشته باشه یا آر به آر بالایی داشته باشه. آر به آر رو گفتم، آر به آر کلیتون رو چجوری حساب میکنید؟ میایید میگید ماکسیموم اوریج پروفیت ریتتون رو که مثلا برایشون 4.8 تقسیم بر اوریج لاس ریتتون میکنید، حداقل باید نسبت 1.5 رو بهتون بده. خب حالا یا وین ریتتون باید بالا باشه و اینم زیر 1.5 من بود مشکلی نداره، یا این مثلا وین ریتتون اگه پایینه، مثلا وین ریتتون 40%، این مثلا بالای 2 یا 3 باشه. مثلا برای ایشون وین ریتش حدود 60%، این نسبت هم حدودا داره من 1.5 رو نشون میده. خب پس این نرماله و رو سود میمونه. خب حالا چه بچا چه حساب هایی، چه استیتمنت هایی، چه استراتژی هایی آر به آر بالاتری دارن؟ استراتژی هایی که بدون کندل تاییدی وارد معامله میشن و حد ضررشون به شدت کوچیکه، مثلا مثل RTM، ICT و این سبک استراتژی ها. و چه استراتژی هایی وین ریت بالاتری دارن، یعنی تعداد معاملات برد بیشتری دارن، تعداد معاملات سوددهشون بیشتره. کدوم؟ اون استراتژی هایی که تاییدیه میگیرن بعد وارد معامله میشن، مثلا کندل تاییدی میگیرن، نمیدونم حالا دیگه با هر نحوی تاییدیه میگیرن بعد وارد معامله میشن، بدون تاییدیه وارد معامله نمیشن. خب بریم یه استیتمنت دیگه ببینیم. من میتونم بچه‌ها اینو تو فردا براتون اسکرول کنم، نگاه کنید کلی استیتمنت مثبت بچه‌های تریدر شو هست که تونستن موفق عمل کنن و خیلی زیاده. مثلا بذارید با هم دیگه بریم همینجوری نگاه کنیم. هرچی من اسکرول کنم دارم تندم اسکرول میکنم، هرچی اسکرول کنم تموم نمیشه، خیلی زیاده. خب انقدر دانشجوی موفق تریدر شو داشتیم که
نگید و نپرسید. خب مثلا ایشون توی 32 تا معامله 5400 یعنی 5000 رو کردن 5400 حدود 10% سود کردن. احتمالاً چیز بوده، احتمالاً پراب بوده. خب حالا ببین مثلا ایشون 70% وین ریت دارن. خب اوریج پروفیت تریدشون تقسیم بر اوریج لاس تریدشون هم حدوداً میشه 26 تقسیم بر 18 دیگه. خب اما حدوداً نزدیک چیز میشه، حدوداً مثلا میشه 1.2 فکر کنم. خب ولی چون وین ریتشون بالاست بچه‌ها میصرفه براشون، یعنی مثبت استیتمنتشون. یه نکته خیلی جذابی که ایشون دارن نگاه کنین، ماکسیمم افت سرمایه‌شون بچه‌ها 2% بوده. این عالیه، یعنی حرفه‌ای ترین تریدرها ماکسیمم افت سرمایه‌شون 2%، زیر 5%. خب حرفه‌ای‌ها زیر 10%، حرفه‌ای ترین ها زیر 5% و کسایی که خوب کار میکنن زیر 20%. خب بریم یه استیتمنت زیبای دیگه ببینیم. 200 حاصل 207 معامله. بچه‌ها نگاه کنید چقدر خوشگل استیتمنت رشد کرده، ببینید چقدر زیبا. باز افت سرمایه 2.7%. وین ریت 87%. یعنی چی؟ یعنی من از هر 100 تا معامله‌ای که باز میکنم حدودا 90 تاش با سود بسته میشه، 87 تاش با سود بسته میشه. این فوق العاده است. خب از اون طرف بچه‌ها نگاه کنید اوریج پروفیت تریدش به اوریج لاس تریدش خیلی عدد کوچیکیه، زیر 1.5. چرا؟ چون ایشون تاییدیه میگیرن، برای همین وین ریتشون بالاست، ولی آر به آرشون یا اوریج پروفیت ترید تقسیم بر اوریج لاس ریتشون پایینه. اوکی؟ بذار من اینو یه بار توضیح بدم، بیشتر براتون توضیح بدم که متوجهش بشید دقیق، چون دوست دارم که از این ویدیو یه خروجی برای خودتون داشته باشید، چون به شدت بررسی استیتمنت مهمه. بریم رو نمودار ATA هم که بچه معرفی کرده بودم تا الان پامپ شده 60-70% به خود من فقط سود داده تا الان. چند درصد شد؟ 62%. خب احتمالاً امشب هم یه دونه تو تو این اینستاگرام دوباره اعلام میکنم. خب یه عرض شد بچه این چرا نگاه کنید. فرض کنید شما میخواید وارد یک معامله ای بشید، مثلا این خط حمایت شماست، قیمت اومده خورده به این خط حمایت، بلافاصله فرض کنید اینجا وارد معامله بشی، میری لانگ پوزیشن میگیری، اینجا نقطه ورودت میشه، کندل تاییدی هم اینا نگرفتی، حد ضررت هم مثلا همینجاست، مثلا این پایینه. اوکی، ریوارد هم اینجاست. خب ببین ریسک به ریوارد مثلا 5 بهت میده. اوکی، یعنی بدون کندل تاییدیه. حالا فرض کنید کندل تاییدیه برای شما بزنه، یعنی صبر کنید کندل تاییدی بخوره بعد وارد معامله شید. کندل تاییدیتون میزنه انقدر میره بالا، اینجا کلوز میده، شما دیگه ورود به معاملتون میشه اینجا، درسته؟ اینجا میشه. حالا ریسک به ریواردتون شد چقدر؟ 1.5. در نتیجه استراتژی هایی که با کندل تاییدی پیش میرن ریسک به ریوارد پایین تری دارن و وین ریت بالاتری دارن، چون احتمال اینکه وقتی کندل تاییدی میگیرید احتمالی که استاپتون رو بزنه خیلی کم میشه. از اون طرف استراتژی هایی که ارزم به حضور شما که با کندل تاییدی پیش نمیرن وین ریت پایینی دارن ولی ریسک به ریوارد بالایی دارن. خب دوباره بریم چند تا استیتمنت با هم دیگه بررسی کنیم. خب بچه‌ها ایشون 6% افت سرمایه داشتن، 54% پروفیت تریدشون بوده و نسبت اوریج پروفیت ترید به اوریج لاس تریدشون رو نگاه کنید، حدوداً 18.5 به 9.5. خب یعنی دو بوده. پس می‌بینید وین ریتشون اومده پایین ولی نسبت رفته بالا، در نتیجه حساب $1000 رو کردن $1400. دوباره بریم بالاتر. مثلا بچه‌ها اینجا چالش پراپ بوده که پاس کردن آقای مرتضی عزیز و دوباره یه استیتمنت زیبای دیگه حاصل 200. بچه اینا 4 تا 5 تا دونه معامله نیست، 200 تا معامله ایشون کردن. افت سرمایه‌شون توی این 200 1% بوده. اینه که من میگم تریدرشون فوق العاده است، به خاطر همینه. خب حالا بریم دوباره ببینیم ایشون استراتژیشون چی بوده. اینو شما جواب بدید، یعنی شما بگید بعد من ویدیو رو یعنی پاس کنید جواب بدید بعد من جواب میدم. ایشون 1% افت سرمایه داشتن، خیلی عالیه. بعد از 200 تا معامله 1% افت سرمایه فوق العاده است، یعنی مدیریت سرمایه رو بهترین شکل ممکن اجرا می‌کردن. خب پروفیت ترید 82% بوده. اوکی 82%، یعنی از هر 10 تا معامله 8 تاش با سود بسته میشه. خب اوریج پروفیت تریدشون 4، اوریج لاس تریدشون 4.6. خب به نظر شما استراتژی ایشون چی بوده؟ پاس کنید ویدیو رو جواب بدید. اوکی ببین اولا استراتژی ایشون احتمالاً کندل تاییدی گرفتن حتما بوده. خب یعنی وقتی وین ریتش بالاست یعنی کندل تاییدی یا یه تاییدیه‌ای میگرفته برای معامله. این از این موضوع.
نکته دوم، یه ایرادی ایشون داره بچه‌ها. ایراده چیه؟ احتمالاً معاملات سوددهش رو زود میبنده، یعنی میترسه زود میبنده. اوکی؟ و دلیلش هم اینه که اوریج پروفیت تریدش اومده پایین. معاملات سوددهش رو خیلی سریع میبنده. خیلی از شما هم این مشکل رو دارید، البته که این مشکل قابل حل شدن، اصلا چیز خاصی نیستش و خیلی راحت میتونید حلش کنید با حالا 2-3 جلسه کوچینگ و روانشناسی که تریدرشو پلاس داده میشه خدمتتون، میتونید حلش کنید. اما احتمالاً اینجوریه دیگه، خیلی از شما هم اینجوری هستید، یه ذره معاملاتون میره تو سود سری میبندید، بعد یهو میبینید او چقدر میتونستید سود بگیرید در حالی که معاملاتون رو بستید. خب دوباره بریم بالا. خب ایشون آقای نوشتن آقای عباس آقا بابایی که حدوداً حساب $10,000 ریلشون رو کردن $17,000 و بریم اینجا هم ببینیم، شاید بزرگ کردم. 14% افت سرمایه‌شون بوده، 80% وین ریتشون بوده و اوریج پروفیت ترید و اوریج لاس تریدشون معکوس بوده، نیم بوده. ولی چون 80% پروفیت تریدشون بوده، در نتیجه حساب رشد کرد و حدوداً 70%شون سود کردن. خب بریم اینجا ببینیم. این احساس می‌کنم منفی استراتژی. آها اینم قشنگ شد. اولش من منفی بودن شدیدم، گفتم اینو باز کنم. خب بچه‌ها نگاه کنید ایشونو. ببین یکی از مثلا موضوعاتی که دوباره تو ترید شما رو موفق میکنه استمرار است و این ایمان داشتن به این که آقا من بالاخره با این استراتژی سودده میشم. نگاه کنید ایشونو، اولش افت کرده، افت رو جبران کرده، رفته بالا. دوباره از معامله 16 تا 39 مجموع معاملاتش زیان ده بوده. یعنی چقدر؟ حدودا مثلا 20 تا معامله، مثلا حدودا 20 خورده 24 تا معامله زیان ده بوده. از معامله دوباره 39 شروع کرده و رفته و سودده هم شده و خیلی هم خوشگل رفته سود کرده. خب میخوام چی به شما بگم؟ میخوام بگم آقا اگر دارید تو استیتمنتتون درجا میزنید یا نزولی هستید، این اصلا به این معنی نیستش که قراره این دائمی باشه. یه بازه زمانی، اون بازه زمانی منفی خواهید بود، درجا میزنید، بعد اگر بتونید دلیلش رو پیدا کنید و اون دلیل رو از بین میبرید، عملا دوباره سود استیتمنتتون شروع میشه. ما کلی از این استیتمنت های بچهای موفق داریم اینجا هستن. مثلا ایشون حالا 12-13 تا معامله است، ولی بچه‌ای هستن که مثلا ایشون رو نگاه کنید، بچه‌ها استیتمنت رو نگاه، چقدر زیباست، چقدر خوشگله. 600 تا معامله کرده، حاصل این 600 تا رو نگاه کنید. خب بچه‌ها اینا فتوشاپ نیست، ببین همشون فایلاشون رو فرستادن، ایشون صالح کشوری هستن. خب همه فایل هم هستش، یعنی محمد صالح کشوری این فایلشه. حالا من زدم دانلود، چون این دانلود میشه نه؟ آره این دونه به دونه میتونم بیارم براتون اینجا معاملاتشو ببینیم. خب لطفاً ذهنتون رو باز کنید، از این بازار میشه سود کرد. خیلی از افراد هم هستن دارن سود میکنن. ایشون چالش مرحله دوم رسیدن به 8000 تا هم پاس کردن خیلی راحت. بچه‌ها دیگه دارن چالش پراپ خیلی پاس میکنن. ما 2 هفته پیش شروع کردیم به یه چیز، به یک کانال هم زدیم برای کسایی که پراپ پاس میکنن. از 2 هفته پیش تا الان کلی از بچهای تریدرش، تازه اونایی که واسمون فرستادن اینجا پراپ پاس کردن. خب خانم مصدق مثلا پراپ پاس کردن، آقای میلاد فنونی پراپشون رو پاس کردن، آقای ایراج کولیوند. یه سری برداشت هم بیاریم ببینیم. اینا همه بچه پاس کردن پراپاس. خب مثلا ایشون آقای محمد علی بهمدی اگر درست خونده باشم $1600 هم از پراپ برداشت کردن. $1600 میشه چقدر حدوداً بچه‌ها؟ $1000 میشه 60 میلیون. $1600 حدوداً مثلا میشه 100 میلیون 110 میلیون. خب بقیه دوره بچه‌ها ببینید کلی دوره تو همین 2 هفته است تازه، بالا مثلا این یه سال بگذره اینجا کلا پراپ میشه. خب و ببینید همشون هم اینجا هستن، واقعی، پایکیان نوروزی و کلی هستن که پراپ پاس کردن. در نتیجه ناامید نشید. نکاتی که گفتم از استیتمنت رو حتما در نظر داشته باشید که بتونید استفاده بکنید و حسابی برید بتره کنید و رنده کنید بازار. مخلصیم. یا علی، خدایا رو نگهدارتون. خدا حافظ.